جهان یه قانون عجیب داره. اینکه وقتی شروع میکنی به بیدار شدن و فهمیدن چیزایی که بقیه راحت از کنارش رد میشن، یهو اطرافت خلوت میشه. انگار یه فیلتر بزرگ میاد وسط زندگی تو، آدمایی که سالها باشون بودی رو دونه دونه جدا میکنه. این فرایند دردناکه، اما یه نشونه است. نشونه این که داری رشد میکنی و فرکانست داره میره بالاتر. امروز میخواییم با تمام وجود بریم تو دل این موضوع و ببینیم چرا این مسیر تنهایی در واقع مسیر پیدا کردن خود واقعیمونه. به کانال آلفای درون خوش اومدی. تفاوت شدید در فرکانس و انرژی. وقتی آدم به یه سطح از آگاهی و درک عمیق میره، ارتعاشات درونیش کلاً عوض میشه و دیگه با آدم‌های سابق همخونی نداره. مثل این میمونه که تو داری روی موج FM رادیو حرکت میکنی، اما دوستای قدیمی هنوز روی موج AM موندن و صداتون به هم نمیرسه. این وسط هیچ کی مقصر نیست، فقط داستان اینه که دنیای شما دوتا از نظر انرژی متمایز شده. وقتی فرکانس ها یکی نباشه، ناخودآگاه رابطه ها سرد میشن و آدم ها بدون هیچ دعوایی از هم فاصله میگیرن. این اولین قدم از تغییرات بزرگیه که توی مسیر بیداری برات اتفاق میفته. بیمیلی به غیبت و حرفای پوچ. آدمای بیدار و آگاه دیگه نمیتونن وقتشون رو بذارن پای غیبت کردن، قضاوت بقیه و بحثای بی سر و تهی که تهش هیچی نیست. اونا ترجیح میدن درباره ایده ها، کهکشان ها، درون انسان و رازهای هستی صحبت کنن تا اینکه بگن فلان کس چی پوشیده. دوستای قدیمی وقتی میبینن دیگه پایه این مدل حرفای خال زنکی نیستی، کم کم احساس سرگرمی با تو رو از دست میدن. تو برات کیفیت حرفا مهم میشه و اونا هنوز تو سطح مسائل روزمره و پیش و پا افتاده گیر کردن. همین تفاوت دیدگاه باعث میشه که مسیر گفتگوها به بنبست برسه و رابطه تموم بشه. فرو ریختن ماسک‌ها و نقش بازی کردن‌ها. یکی از ویژگی‌های آگاهی اینه که تمام نقش‌های دروغین و ماسک‌هایی که برای جلب رضایت بقیه زدی رو میسوزونه. تو دیگه نمیخوای برای اینکه بقیه دوست داشته باشن تظاهر کنی به کسی که واقعا نیستی و خودت واقعی تو نشون میدی. این شفافیت و صداقت مطلق معمولاً برای آدمایی که عادت کردن تو دنیای نقاب‌ها زندگی کنن ترسناکه و پسشون میزنه. اونا تصویر قبلی که از تو داشتن و دوست دارن، نه این آدم محکم و مستقل جدید رو که به کسی باج نمیده. وقتی ماسک ها کنار بره، اونایی که عاشق ماسکت بودن دورت رو خالی میکنن و این چیز خیلی خوبیه. اولویت پیدا کردن صلح درون و آرامش. آدم آگاه ارزش آرامش ذهنش رو با هیچ چیزی تو دنیا عوض نمیکنه. تو دیگه از دراماهای ساختگی، قهر و آشتی‌های بچگونه و روابط سمی که فقط انرژی خارستن دوری میکنی و فرار میکنی. دوستای قدیمی ممکنه این رفتار صلح‌طلبانه تو رو به پای مغرور شدن یا بی‌معرفتی بذارن و ازت ناراحت بشن. اونا دنبال هیجان‌های منفی و شلوغکاری‌های کاذبن، در حالی که تو داری توی سکوتت پادشاهی میکنی. پس خیلی طبیعیه که وقتی وارد فاز آرامش میشی، آدمای پر از تنش از زندگیت حذف بشن. تغییر کامل اهداف و مسیر زندگی. وقتی درون تغییر میکنه، اهداف بیرونی هم 180 درجه عوض میشن و جهت حرکت تو زندگی تغییر میکنه. تو دیگه دنبال موفقیت‌های ظاهری و چشم و هم چشمی نیستی و داری روی رسالت شخصی و رشد روحت کار میکنی. این تغییر جهت باعث میشه نقاط مشترکت با کسایی که فقط به فکر گذران وقت هستن به صفر برسه. اونا میخوان درجا بزنن و تو داری با سرعت نور به سمت جلو و آگاهی بیشتر حرکت میکنی. هم مسیر نبودن بزرگترین دلیلیه که باعث میشه جاده های شما از یه جایی به بعد کاملا از هم جدا شه. خب دوست من، اگه تا اینجا احساس کردی این حرفا دقیقاً داستان زندگی خودتو
داری با تمام وجود لمسش میکنی، همین الان کانال رو سابسکرایب کن و این ویدیو رو لایک کن. تو کامنت ها برام بنویس شما هم این تنهایی رو تجربه کردید یا نه؟ تجربیات تو به اشتراک بذار تا بیشتر با هم صحبت کنیم. عدم نیاز به تایید بیرونی و نگاه دیگران. آدم آگاه منبع ارزشمندی و قدرت رو تو درون خودش پیدا کرده و دیگه نیازی به تایید و تشویق بقیه نداره. قدیما شاید برای اینکه تو جمع پذیرفته بشی به هر سازی میرقصیدی، اما الان دیگه اون نیاز کاذب از بین رفته. وقتی دوستات میبینن دیگه نمیتونن با تعریف و تمجید یا برعکس با انتقاد تو رو کنترل کنن، کلافه میشن. اونا اهرم فشاری روی تو ندارن و این استقلال فکری تو اونا رو به شدت عقب میرونه. وقتی به تایید کسی نیاز نداشته باشی، فقط آدمای واقعی و همسطح خودت کنارت دووم میارن. بیدار شدن حس ششم و تشخیص حقیقت. آگاهی باعث میشه چشم سومت باز بشه و بتونی نیت‌های پشت پرده و انرژی‌های فیک آدم‌ها رو سریع بفهمی. تو دیگه با یه نگاه میفهمی کی داره حسادت میکنه، کی نقش بازی میکنه و کی واقعا دوستت داره. این توانایی باعث میشه که دیگه نتونی آدمای درو و منفعت طلب رو تحمل کنی و خودت دورت رو خلوت میکنی. دوستات فکر میکنن تو حساس شدی، اما واقعیت اینه که تو داری حقیقت اونا رو بدون روتوش میبینی. این هوشیاری بالا مثل یه سپر دفاعی عمل میکنه و آدمای نامناسب رو سریع از زندگیت حذف میکنه. ارزش پیدا کردن تنهایی و خلوت شخصی. برای یه فرد آگاه تنهایی دیگه معنای غربت و بیکسی نمیده، بلکه به مأمن رشد و بازسازی انرژی تبدیل میشه. تو از خلوت خودت لذت میبری و با کتابات، مدیتیشن یا افکارت بیشتر از یه جمع شلوغ صفا میکنی. دوستا این تمایل تو به تنهایی رو به عنوان طرد کردن خودشون برداشت میکنن و بهشون بر میخوره. اونا درک نمیکنن که تو برای شارژ شدن نیاز داری که مدتی رو فقط با خودت خلوت کنی. اینجوری میشه که اونا کم کم کمرنگ میشن و تو توی خلوتت عمیق‌تر میشی. تفاوت در نحوه برخورد با چالش‌ها. وقتی مشکلی پیش میاد، آدم آگاه دنبال درس پشت اون اتفاق میگرده و مسئولیت زندگیش رو تمام و کمال قبول میکنه. اما آدمای معمولی شروع میکنن به ناله کردن، غر زدن، مقصر دونستن زمین و زمان و نقش قربانی رو بازی کردن. وقتی تو با اونا همنوا نمیشی و بهشون راهکار نمیدی یا میگی نیمه پر لیوان رو ببینن، عصبانی میشن. اونا دوست دارن با هم بشینید و قصه بخورید، اما تو دیگه اهل فرکانس پایین و غرق شدن در مظلوم نمایی نیستی. همین تفاوت رفتار در برابر مشکلات شما رو فرسنگ‌ها از هم دور میکنه. عبور از مرز باورهای محدود کننده. آدم آگاه تمام قید و بندها، تعصبات کورکورانه و باورهای محدودی که جامعه بهش تزریق کرده رو میشکنه و رها میشه. تو به یه آزادی فکری میرسی که بقیه هنوز توی زندان اون باورهای قدیمی دارن دست و پا میزنن و میترسن. وقتی درباره ایده های بزرگ و رهایی از چارچوب های پوسیده حرف میزنی، دوستات حس میکنن داری عجیب و غریب میشی. اونا ترجیح میدن تو همون قفس تکراری بمونن و چون تو پرواز کردی دیگه چشمشون چشمتو نمیگیره. پرنده‌ای که پرواز میکنه برای اونایی که روی زمین خزیدن همیشه یه موجود عجیبه. تعهد به حقیقت به جای مصلحت. توی مسیر بیداری صداقت با خودت و جهان پیرامونت به مهمترین اصل زندگی تبدیل میشه و حاضر نیستی دروغ بگی. تو دیگه اهل تملق، تعریف‌های الکی و تایید کردن کارهای اشتباه دوستات به خاطر مصلحت رابطه نیستی و حقیقت رو میگی. این رک بودن و شفافیت ناشی از آگاهی به مذاق خیلی از آدما که عاشق دروغ‌های شیرین هستن خوش نمیاد. اونا ترجیح میدن با کسایی باشن که بهشون دروغ‌های قشنگ بگن و تاییدشون کنن، نه کسی مثل تو که آینه هستی. این آینه بودن
باعث میشه آدمای فیک ازت فرار کنن. پایان یافتن کارماهای مشترک. از دیدگاه قوانین معنوی جهان، خیلی از رابطه‌های ما بر اساس درس‌های کارمایی شکل گرفته که باید یاد می‌گرفتیم. وقتی تو به آگاهی میرسی، اون درس رو پاس می‌کنی و کارمای تو با اون آدم‌ها به پایان میرسه. جهان به شکل خیلی هوشمندانه سناریو رو طوری میچینه که اون آدم‌ها جابجاشن و از مدارت خارج شن. اصرار به نگه داشتن رابطه‌ای که درسش تموم شده فقط اتلاف وقت و انرژی با ارزش توئه. رها شدن این آدما یعنی تو اون مرحله از بازی زندگی رو با موفقیت پشت سر گذاشتی. تبدیل شدن به تهدیدی برای دایره امن بقیه. حضور یه آدم آگاه و موفق که داره روی خودش کار میکنه ناخودآگاه آینه دق آدمای تنبل و بی‌انگیزه میشه. تو با سبک زندگی و تغییرات مثبتی که داری بدون اینکه حرف بزنی بی‌عملی و ترسای اونا رو به رخشون میکشی. اونا به جای اینکه از تو الگو بردارن حسادت میکنن و ترجیح میدن دورتو خالی کنن تا راحت تر باشن. بیدار موندن تو خواب راحت اونا رو به هم میزن و اونا نمیخوان از دایره امن تکراریشون بیرون بیان. پس حذف کردن تو راحت ترین راه برای فرار از حقیقت خودشونه. باز شدن فضا برای ورود جفت‌های روحی. تا وقتی که دستت پر از مهرهای قدیمی و بی ارزش باشه، جهان نمیتونه الماسای جدید رو برات بفرسته و تو دستت بذاره. خالی شدن اطراف در واقع یه فرایند مقدس برای پاکسازی فضا جهت ورود آدم‌های همفرکانس جدید به زندگیته. این تنها یه موقتی یه جور دوره گذاره که باید با صبوری و عشق به خودت طی کنی تا آماده بشی. آدمایی که قراره تو فاز جدید زندگی باهات همسفر بشن بسیار عمیق‌تر، واقعی‌تر و همراستاتر با روح تو هستن. پس از این خالی شدن نترس، به هوشمندی این جهان اعتماد کن. درک عمیق مفهوم یگانگی و اصالت. در نهایت وقتی به انتهای این مسیر میرسی، میفهمی که تو هیچ وقت تنها نبودی و با کل کائنات در ارتباطی. تو از درون چنان غنی و قدرتمند میشی که کیفیت تنهاییت از 100 تا شلوغی فیک و توخالی با ارزش‌تر میشه. این ریزش دوستان بهای گرانبهاییه که برای به دست آوردن خود واقعی و اصیلت پرداخت کردی و ارزشش رو داره. تو حالا آماده ای که تو مدار درست زندگیت بدرخشی و لیدر مسیر بیداری خودت و آدمای جدید باشی. این همون پادشاهی درونیه که آگاهی بهت هدیه میده. خب دوست من، خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیوی پر انرژی همراه من بودی و وقت با ارزشتون رو به من دادید. اگه این محتوا براتون جالب بود و بهتون انگیزه داد، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید و این ویدیو رو برای اون دوست بیدارتون که احساس میکنه تنها شده بفرستید. تا یه ویدیوی دیگه و آگاهی جدیدتر، پرقدرت و درخشان بمونید.